گزینه خب این چیزی هم به نام زم و جرب و زم و زم میگم جمع و تفریق و ضرب و تقسیم رو داریم. خب چجوری میشه اعمالش کرد؟ خیلی ساده است. بیایم اینجا من اینا رو جمع و جورشون بکنم همه رو. یادت از کلک استفاده میکردیم؟ خب اینجا دیگه نیاز نیست از کلک استفاده کنیم. ناکه مثلا میگیم که مثلا ویدزت باشه 200 پیکسل علاوه 100 پیکسل. خب ایتر تست مثلا 200 پیکسل ضرب داره مثلا 2 بگیر کالرت هم مثلا بلو وایلت و مارجینت هم مثلا باشه 100 پیکسل اوتو. بریم اینو اجرا بکنه یا خیر و میام اینجا F5 رو میزنم میبینی قشنگ اجرا کرده دیگه. اینجا main.css رو بزنیم میبینی 300 پیکسل اونم 400 تا اومده در واقع چکار کرده؟ هم ضرب هم جمع رو اعمال کرده، تفریق هم میتونی بذاری، تقسیم داستان داره. حالا تفریقش رو ببینیم، این اومد 100 تا شد. تقسیم خواستی اگه استفاده کنی میای اینجا حتما تو پرانتز میزنی و الان تقسیم مثلا اینجوری هست. خب نمیتونی بگی که مثلا اینجوری که بذاری آره این مدلی بذاری میبینی اصلا نمیشناسه. الان بریم اون طرف تو main css ببین چجوری میشناسدش، زیر این خط میکشه. اگه روش نگه داری آره هیچی هم بشون نمید. اینجا روش که کلیک بکنی میگه invalid css property value. خب حالا کافیه که شما اینجا بیا این رو توی پرانتز بذاری. تو پرانتز که بذاری یعنی که 200 پیکسل رو تقسیم بر 2 شد و اینجا هم ببینی 100 پیکسل رو برای جنریت کرد. یعنی این طرف ناکو 200 پیکسل تقسیم بر 2 رو به عنوان یه عبارت میمونه ریاضی، میاد حلش میکنه این و جوابش رو برات میذاره. در صورتی که شما اگر پرانتز رو نذاری F5 رو که بزنی خراب میکنه. ببین بایی من ببین چی گذاشته، یه عبارت بیمعنی تو CSS باشه، CSS نمیتونه اینو معنیش کنه. آه به خاطر همین ما تو چی میذاریم؟ پرانتز میذاریم که بتونه تقسیم رو در واقع معنی کنه. حالا مثلا شما میتونی یه 100 پیکسل دیگه هم اینجا بیا باش جمع بکنی. خب طبیعتا اولویت کدوم بیشتره؟ اول میاد تقسیم انجام میشه بعد میاد جمع دیگه، مشخصه دیگه تو ریاضیات خودت میدونی دیگه، تقسیم و ضرب بعد جمع و منها. پرانتز آره پرانتز هم که از همه جلوتر دقیقا اپرند. یه جاوا اسکریپت بلد باشی اینو وارد کنی. این هم بحث جمع و ضرب و تفریق و اینا بودش که در واقع بعد بهت میگفتیم و این شکل. سوال نداشتم.